با سلامی گرم و آتشین از اینجا به همه قیام آفرینان در شهرهای ایران و به ایرانیان آزاده در سراسر جهان. در سالگرد خیزش عظیم آبان درود می‌فرستیم به دلیران و شورشگران برپادارنده آن، آتشی که آنها برافروختند تا خاکستر کردن نظام ولایت فقیه خاموشی نمیپذیرد. سلام بر شهیدان سرفراز آبان، فدیه‌های مردم ایران برای آزادی که خونهای پاکشان تا روز آزادی در جوشش است. سلام بر هزاران جوان قیام آفرین و شورشگر که به اسارت در آمدند و شکنجه‌های وحشیانه را تحمل کردند تا راه آزادی را هموار کنند. هموطنان، شعله‌های قیام آبان یکباره در بیش از 200 شهر در 29 استان زبانه کشید. رژیم آخوندی در بسیاری مراکز و پایگاه‌های سرکوبگرش هدف تهاجم شورشگران قرار گرفت و جهان به چشم دید که آخوندهای حاکم یک اقلیت ناچیزند که در محاصره آتش خشم جامعه ایران قرار دارند. قیام آبان یک شورش کور نبود، یک جنبش بی دنباله نبود، با هیچ یک از جناح‌های رژیم پیوندی نداشت و به هیچ قدرت و دولتی در جهان مرتبط نبود. به عکس، قیام آبان جوشیده از اراده مستقل و آزادی بخش مردم ایران و یک الگوی واقعی از قیام و نبرد سرنگونی بود. الگویی که در آن جوانان آگاه و محروم نیروی رزمنده آنند. الگویی که از کانون شورشی الهام گرفته است و الگویی که استراتژی مجاهدین، یعنی استراتژی کانون‌های شورشی و شهرهای شورشی را مادیت بخشیده است. شورشگران آبان به میدان آمدند در حالی که کمتر چیزی در دست داشتند، اما بغض‌های پرخشمشان بر مراکز غارت و سرکوب رژیم شعله‌ور شد و جانشان نثار آزادی شد. درود بر آنها. سلام بر شهرهای شورشی، سلام بر شیراز، پایتخت شورش و انقلاب. سلام بر ماهشهر و جوانان رزماورش در نبردهای شهرک کوره‌ها و شهرک بعثت. و سلام بر اسلام شهر که شورشگرانش پایگاه اصلی سپاه پاسداران را تسخیر کرده سلاح‌هایش را به دست گرفتند. درود بر آنها. سلام بر شهریار که جوانان دلیرش نماد خمینی دجال، یعنی انگشتر اون رو تخریب
و لگدمال کردند. سلام بر بهبهان که آتش زنه قیام آبان شد. سلام بر سیرجان، اصفهان، خرمشهر، تهران، رباط کریم، عراق، کرج، فردیس، قلعه حسن خان، کرمانشاه، مریوان، صدرا، اهواز و دیگر شهرهای میهن که رزماورانش دست کم 80 مرکز سپاه و بسیج یا کلانتری را هدف قرار داده یا تسخیر کردند. بله، سلام بر این شهرهای شورشی که در قیام آبان سلطه آخوندها را در هم شکستند، طعن آزادی را چشیدند و خود را برای نبردهای آتی و برای آزادی آماده می کنند. سلام بر 1500 شهید آبان که یک به یکشان مظاهر ستودنی اراده مردم ایران برای کسب آزادی اند. راستی چه گواهی عینی‌تر، صادق‌تر و راسخ‌تر از این شهیدان درباره عزم مردم ایران برای سرنگونی رژیم؟ و چه گواهی واقعی‌تر و روشن‌تر از این شهیدان درباره به پایان رسیدن کار این رژیم؟ در آبان 98 کشتار قیام کنندگان از همون ابتدا شروع شد و با دستور خامنه‌ای در 26 آبان ابعاد بیشتری پیدا کرد. اون به نهادهای سرکوب و کشتار گفت که در مقابل قیام کنندگان به وظایف خودشون عمل کنند. در واقع این دستور یک قتل عام وحشیانه بود. اونها در خیابونها مردم رو از ناحیه سر و قلب هدف قرار دادند. از درمان مجروحان جلوگیری کردند. از درمانگاه‌ها برای به دام انداختن و دستگیری مجروحان استفاده کردند. حتی از کشتن کودکان ابا نکردند و 10 کودک رو به قتل رسوندند. به گفته پزشکان، پاسداران از مهمات جنگی برای شلیک به مردم استفاده کردند. در شیراز هلیکوپترهای نیروی انتظامی به سوی تظاهر کنندگان شلیک کرد. در ماهشهر مردم رو با تیربار هدف قرار دادند. در گرگان پاسداران یک جوان شورشی رو اون هم با شلیک مستقیم و ضربات تبر در ملأ عام و در برابر چشمان حیرت زده مردم به قتل رسوندند. مقاومت ایران تا به حال اسامی 828 نفر از شهیدان رو به دست آورده و اون رو منتشر کرده، اما شمار واقعی شهیدان بیشک چند هزار نفره. همه میدونن که رژیم منکر آمار و ارقام شهیدان بود و این مقاومت ایران بود که تونست همین عدد حداقل، یعنی عدد 1500 شهید رو به طور بین المللی به ثبت بده. اما آنچه در آبان صورت گرفته فارغ از اعداد و ارقام یک قتل عام است. آنچه صورت گرفته یک جنایت علیه بشریت است. خامنه‌ای، روحانی،
شمخانی، سران سپاه و بسیج و انتظامی باید به خاطر این کشتار محاکمه شوند. قساوت جنون‌آسای خامنه‌ای و سپاه جرار اون حد و حصری نداشت. اما این همه جنایت و سرکوب ارعاب نتوانست بر آتش قیام و انقلاب غلبه کند. شورشگران با درفشی بلند به میدان آمدند، بر جنگل بی‌بهار شکفتند، بر درختان بیریشه میوه آوردند، با حنجره خونین خواندند و همچون تعهدی جوشان کلام آخرین را بر زبان جاری کردند: آزادی. خامنه‌ای در 18 دی 98 به صراحت مجاهدین گرد آمده در یک کشور کوچک اروپایی رو مقصر و برنامه‌ریز قیام معرفی کرد. آخه مگه همین آخوندا نمیگفتن که اینا پیر شدند و تموم شدند؟ راستی که به قول مرجان شورشگر با رویش جوانه چه می‌کنید؟ همیهنان، لحظه خیره کننده تاریخ معاصر ایران که در 48 ساعت نبرد و قیام در آبان پدیدار شد، نه یک شهاب زودگذر که تجلی عزم آتشی نیست که تا سرنگونی نظام ولایت فقیه ادامه دارد. در بیانیه سالانه شورای ملی مقاومت چقدر خوب و رسا در 10 ماده جمع‌بندی شده بود که اول، قیام به سرعت شکل گرفت. دوم، شعارها به سرعت رادیکال شده و خامنه‌ای را نشانه رفت. سوم، نسل جدید که در این رژیم متولد شده و پیوسته در معرض تبلیغات و القاءات همین رژیم مخصوصاً علیه مقاومت بوده، هسته مرکزی خیزش بود. چهارم، نقش زنان به عنوان نیروی پیشتاز و رهبری کننده این قیام بسیار چشمگیر و تأثیرگذار بود. پنجم، در این قیام تمامی مراکز دولتی، نظامی و وابسته به رژیم مورد حمله و تخریب مردم قرار گرفت. به هیچ وسیله یا اماکنی که مربوط به مردم بود آسیبی وارد نشد. هرچه بود توسط مأموران رژیم بود که به خودروها و امکانات مردم آسیب رسوندند. ششم، باند مغلوب یا اصلاح طلبان در سرکوب مردم با باند غالب کاملا همراه بود. در این قیام اصلاح طلبان به طور کامل سوختند. هفتم، در خیابان و میدان عمل هیچ نشانی از شاه دوستان و دیگر مدعیان خشونت پرهیز نبود. هشتم، استراتژی کانونهای شورشی و شهرهای شورشی در صحنه عمل آزمایش خود را به خوبی پس داد. نهم، به لحاظ تاکتیکی کانونهای شورشی به بهترین شکل فرماندهی را در صحنه به دست گرفتند.
دهم، هیچ یک از افراد و گروه‌ها و رسانه‌های دور و نزدیک که سالها علیه مقاومت ایران و استراتژی و مواضع آن حرف می‌زدند، به روی خودشون نیاوردند که حالا کدام خط مشی در خیابان جریان دارد و کدام استراتژی است که سخن میگوید. به همین دلیل اثرات قیام آبان از بین رفتنی نیست و به همین دلیل قیام آبان در سالگرد خود در آمادگی اجتماعی عظیمی دوباره قد راست کرده است و این قیامی است تا سرنگونی تمامیت رژیم آخوندی. هم میهنان، دوستان عزیز، امروز رژیم ولایت فقیه در وضعیتی است که در 40 سال گذشته نظیر ندارد. پروژه انقباض و یک پارچه سازی حکومت به معضلات حل ناشدنی دچار شده. خامنه‌ای ناچار است با تمام قوا دولت روحانی رو حفظ کنه تا مبادا ساقط بشه و از تکانه‌های آن تمام رژیم برباد برود. دولتش فلج شده و از پا افتاده است. در عرصه اقتصادی نظام بانکی به توقف یا ورشکستگی رسیده است. از شروع کار آخوند روحانی ارزش پول کشور به 1/10 در مقابل دلار رسیده و در آستانه انقراضه. کسری بودجه 70% است. نرخ تورم 60% شده و بدهی رژیم 260 میلیارد دلار است. از همه مهمتر، رژیم توانایی تصمیم گیری و اثرگذاری در این عرصه رو از دست داده. حالا دیگه این کارشناسان و مهره‌های خود این رژیم هستند که پی در پی اعتراف می‌کنند که به آخر خط رسیدند و راه حل و آینده‌ای ندارند. اما حقیقت از این هم فراتر است. این ناقوس سرنگونی آخوندهاست که به صدا در آمده است. دوستان عزیز، عامل اساسی دیگه در گسترش خشم عمومی فقریه که آخوندها به قیمت انباشتن یک ثروت عظیم برای خودشون بر جامعه ایران حاکم کردند. بیکاران به 11 میلیون نفر رسیدند. 6.5 میلیون نفر از شاغلان شغل خودشون رو از دست دادند. مطبوعات رژیم در رابطه با گرانی نان می نویسند که نان گران و جان ارزان شده است. چه دردناک. اونهایی که تا چندی پیش به عنوان بخشی از طبقه متوسط از رفاه نسبی برخوردار بودند، امروز به فقیران و محرومان پیوستند. بخش زیادی از اونهایی که در مراکز شهرها خونه داشتند امروز به حاشیه شهرها و حلبی نشینها پناه بردند و فقرای دیروز حالا از گرسنگی به خود میپیچند. بیش از 97% شغلها ناپایدار و موقتی شده و درآمد ماهانه اونقدر ناچیزه که حتی کفاف بیش از چند روز زندگی اونها رو نمیده. در این شرایطه که دخترک معصوم 11 ساله خودش رو میکشه.
زن ستم زده و محروم بلوچ برای خریدن آب آشامیدنی و رفع تشنگی کودکانش جسم و جانش رو میفروشه و خودش رو میکشه. و محرومان چابهار که خونه هاشون رو آخوندها خراب کردند، فریاد دادخواهیشون به آسمان میرسه. اما این همه فقر و گرسنگی و این همه ظلم و بی‌عدالتی بی پاسخ نمیماند. بله، به هر طرف که نگاه میکنیم جوشش اعتراض و نارضایتی در جامعه ایران و خواست پرقدرت و گسترده عمومی برای سرنگونی رژیم خامنه‌ای به چشم میخورد. این روحیه معترض مردم است که بیش از هر چیز در تهاجمات جوانان شورشگر به مزدوران بسیجی نمودار شده است. این رویارویی در مقاومت جوانان و زنان در برابر فشارهای سرکوبگرانه پاسداران رژیم هر روز دیده میشه. در خشم و عصیان زنان پاوه و اعتراض زنان بلوچ و اهواز و هرمزگان دیده میشه. ولی اون که پیشاپیش راه میگشاید کانونهای شورشی و فعالیت روزانه و بیوقفه و امیدبخش آنها علیه رژیم آخوندهاست. بله، مادی‌ترین و روشن‌ترین گواه وضعیت انقلابی جامعه این واقعیت است که برخلاف تصور رژیم اعدام قهرمانان سرفرازی مثل نوید افکاری و مصطفی صالحی اعتراض و مقاومت عمومی را بالا برده است و این واقعیت که دستگیری زندانیان قیام و دلیران به اسارت درآمده کانونهای شورشی روحیه رزمندگی و شورشگری را بالا و بالاتر برده است. آری، شعله‌های قیام آبان با کانونهای شورشی و جوانان شورشگر زنده و فروزان است. بله، به دلیل این وضعیت است که بر اساس دستور مستقیم خامنه‌ای رژیم به آنچه مجرم گردانی در خیابانها نامگذاری کرده و مینامد رو آورده. به این دلیل است که در وسط خیابان در برابر چشم مردم جوانها رو شکنجه میکنه و به این دلیل است که پاسداران مهرداد سپهری جوان مشهدی رو در ملأ عام با شوکر و گاز فلفل شکنجه میکنند و به قتل میرسونند. صحنه‌های دردناکی که هیچ وجدان بشری نمیتواند تحمل کند. در اسفراین عباس مینباشی رو به ضرب گلوله میکشند و در آبادان به آزار و هتک حرمت بهار رو می‌آورند. ایجاد این صحنه‌های موحش سیاست عامدانه رژیم برای مرعوب کردن جامعه‌ای که هر لحظه ممکنه قیامی بزرگتر از قیام آبان خلق کنه. نهادهای سرکوبگر از گوشمالی دادن جنایتکاران و پاسداران به دست جوانان مات شدند. نیروهای امنیتی با وحشت‌زدگی میگویند جوانان به تهیه سلاح رو آوردند. رسانه‌های حکومتی پی در پی خبرهای کشف اسلحه در
اهواز، همدان، اصفهان، لرستان، ایلام، فارس و کرج رو منتشر می کنند. نیروی انتظامی در مقابل روحیه اعتراضی جامعه مستأصل شده. نوارهای مکالمات بیسیمی اونها که هر از گاهی توسط کمیسیون امنیت و ضد تروریسم شورای ملی مقاومت منتشر میشه، تو این زمینه بسیار گویا و روشنگره. در حالی که شمار مأموران سرکوبگر انتظامی حدود 250,000 نفره، اما فرمانده نیروی انتظامی آه و ناله میکنه که این تعداد کمه و باید به 500,000 نفر برسند. تعداد کلانتری ها در تهران 86 مرکزه، اما معاون امنیتی استانداری تهران میگه تهران باید 200 کلانتری داشته باشه. بسیاری واحدهای نیروی انتظامی رو موظف کردن که هر 5 دقیقه یک بار در خیابونها آژیر بکشن تا در بین مردم وحشت ایجاد کنند. اینها اقدامات رژیمه در مقابله با شورش و عصیان حاکم بر جامعه. بله، اینها خودش آژیر وحشت زدگی سراپای این رژیم است. سرکرده سپاه پاسداران طرح رژیم برای جستجوی خانه به خانه مردم رو به بهانه شناسایی بیماران اعلام کرد. قضاییه جلادان اعلام کرد که محلات تهران برای رژیم ناامن شده. در تهران یک قرارگاه مقابله با جوانها تشکیل شده. یک قرارگاه دیگه به دستور مستقیم خامنه‌ای توسط سپاه در پوشش کنترل قیمت‌ها برای کنترل اوضاع ایجاد شده و آخوندها در مقابل جامعه ایران آرایش جنگی به خودشون گرفتند. اما چه سود؟ اما چه سود برای رژیم پا به گور؟ زیرا قیام آبان و اثرات سیاسی و اجتماعی آن مثل یک موج نیرومند در سراسر سال گذشته در حرکت بوده و زمین را زیر پای آخوندها به لرزه در می آورد. بله، آخوندها برای خروج از مخمسه سرنگونی هیچ راه حلی ندارند. آنها بی‌صبرانه در انتظار تغییر سیاست در آمریکا هستند و در این خیالها سیر می‌کنند که از این نمد برای خود عمامه‌ای بدوزند، غافل از این که حالا دیگر به نقطه‌ای رسیده اند که این بالمعال بر بحران‌هاشون از سر تا پای رژیم خواهد افزود و گرهی از مشکلات نظام پوسیده و فاسد ولایت فقیه باز نمی‌کند. همچنان که وقتی زمان سرنگونی رژیم شاه فرا رسیده بود، به رغم اینکه تحریمی هم در کار نبود و پول و حمایت کامل آمریکا و اروپا رو هم داشت، اما در برابر قیام مردم ایران یارای ایستادگی نداشت. به نظر ما و مردم ما زمان سرنگونی دیکتاتوری دینی فرا رسیده و آنچنان که مسعود یک بار از قول ویکتور هوگو گفت، هیچ چیز قوی تر از آرمانی نیست که زمانش فرا رسیده باشد. سیاست مماشات دیگر تکرار شدنی نیست و
دردی هم دوا نمی کند. زمان قرار گرفتن در کنار آخوندها سپری شده و جز ضرر و زیان نتیجه‌ای ندارد. از طرف دیگر آخوندها فراموش نکردند که بزرگترین ضربات در عرصه بین المللی رو از همین مقاومت در دوران دلپذیر مماشات دریافت کردند. از جمله خروج نام سازمان مجاهدین خلق ایران و شورای ملی مقاومت ایران و ارتش آزادی بخش ملی ایران از لیست‌های تروریستی آمریکا و همچنین بیرون کشیدن مجاهدین از چنگال دژخیمان عراقی رژیم آخوندی. دو ضربه‌ای که بعد از گذشت سالها رژیم همچنان از درد آن به خود میپیچد. این پیروزی‌های بزرگ با اتکا به پایداری پرشکوه مجاهدین در اشرف و لیبرتی با همه شهیدان و مجروحان و بیمارانی که در محاصره ظالمانه زجر کشیدند و با رنج و تلاش طاقت فرسای شبانه روزی اعضا و هواداران این مقاومت و اشرف نشانها و شورشگران در 4 گوشه دنیا به دست اومد. چنین است خلق و مقاومتی که بر اراده خودش متکی است، خلق و مقاومتی که بر توان فداکاری خود اتکا دارد و از ظرفیت تغییر دهندگی خودش نیرو میگیرد و به پیش میتازد. این نیروی شگرفی است که تاریخ را میسازد و خواهد ساخت. چنانکه مسعود گفته است، در دستگاه محاسبه خامنه‌ای عنصر اصلی و کلیدی که خلق و ارتش گرسنگان و محرومان باشد جایی ندارد، اما کور خوانده است. حتی اگر مثل شاه آمریکا و اروپا و چین و ماچین را هم با خود داشته باشد، باز هم سرنگونی و سقوط سوخت و سوز ندارد. این رژیم از همه سو در بنبست و بحران است. حرف آخر را مردم ایران میزنند، سرنوشت را پیشتازان، شورشگران و ارتش آزادی ستان می نویسند. ما خود نویسندگان سرنوشت خویشتن و خلق و میهنیم. بنابراین سرنوشت ایران با قیام فرزندان رشیدش در میدان فدا و مجاهدت نوشته می شود. بله، کس نخارد پشت ما و شورشگران پیروزی می سازند. مسعود رهبر ماست، پیروزی از آن ماست. همیهنان عزیز، از دی ماه 96 تا آبان 98 و در این 1 سال آنچه پدیدار، اثبات و درخشان شده، استراتژی ظفرنمون قیام و سرنگونی است که توسط فرمانده ارتش آزادی ترسیم شده و نیروی رزمنده ضد رژیم را در جهت مقصد بزرگ آن راهنمون کرده است. نتیجه روشن و قطعی تحولات 1 ساله بعد از قیام آبان رویارویی بنیانکن و بازگشت ناپذیر جامعه ایران با استبداد دینی است. از نظر سیاسی این آغاز تخریب بنا و بنیاد رژیم توسط مردم است
که در قیام‌های آتی با پیشتازی ارتش بزرگ آزادی به فرجام میرسد. و سرانجام خطاب به خلق قهرمان ایران و جوانان شورشگر میگویم: وحشت آخوندهای حاکم از نیروی شماست. این همه بگیر و ببند، این شکنجه های سبعانه پسران و دختران در کوچه و خیابان، این فقر و فلاکت فراگیر و رها کردن مردم در چنگال های مرگ و بیماری، جز وحشت آخوندها از اراده شما برای قیام و سرنگونی نیست. آخوندهای جلاد و بزدل از قدرت شما میترسند، از همبستگی شما هراسانند و از عزم شما برای سرنگونی وحشت دارند. پس هیچ لحظه‌ای به توان خودتان برای سرنگونی شک نکنید. هیچ لحظه‌ای به ناامیدی و یأس و گفتن همین که هست میدان ندهید و هیچ لحظه‌ای از یاری و همراهی با کانونهای شورشی و جوانان شورشگر دریغ نکنید. عشق و امیدتان برای آزادی سرمایه شما در نبرد با خامنه‌ای و حاکمیت پلید ولایت فقیه است. در سالگرد قیام آبان شهیدان سرفرازش، آن 1500 جان شیفته و شعله‌ور و 120,000 شهید راه آزادی، همه را به قیامی سرنگون کننده فرا می‌خوانند. به پا خیزید که آزادی آینده از آن شماست. آری شورشگران پیروز میدانند، از پای ننشینند یک لحظه تا عشق را، نان را، رهایی را به میهن بازگردانند. شورشگران پرچم به کف، برق امید و آرزو در چشم، تا قله فتح و ظفر بیباک میتازند. آری شورشگران پیروزی و تغییر میسازند. آری شورشگران پیروزی و تغییر میسازند. سلام بر شهیدان، سلام بر آزادی، سلام بر قیام کبیر مردم ایران برای آزادی.